ماشین باحالیه. شکم هم پایین تر قدش. اپیزود سوم خوش آمدید. Mohammed, yeah. Pleasure to meet you. Pleasure meeting you. Likewise. It's yours, right? Yes. It's awesome. Thank you. It looks awesome. There we go. But yeah. How do you fit in this car? I can't fit in it. I'm only 5'6". ماشین باحالی. اگه تصوری که از امریکا دارید این چیزاست، کاملا این تصور رو بذارید کنار. امریکا کشور بزرگیه، از این طرف تا اون طرفش 6 ساعت پروازه. تازه هاوایی رو بذارید کنار، از سان فرانسیسکو کالیفرنیا تا این طرفش که مین نیویورک و دی سی باشه، از این طرف تا این طرف 6 ساعت پروازه. یعنی چی؟ یعنی اگه از تهران پرواز کنید تا اون طرف تقریبا نزدیکای تایلند، از این طرف نزدیکای لندن. امریکای واقعی حدود 95% ده و روستاست و جاده و فقط مزرعه‌های کشاورزی. اون 5% 10% که می‌بینید 10 تا 15 تا شهر بزرگن، مثل سان فرانسیسکو، نیویورک، دی سی، بوستون، نمیدونم جای مختلف. شرمنده اگه شهری که توی زندگی میکنید و بزرگ هستشون نگفتم. ولی بقیه امریکا این شکلیه و توی شهرهای کوچیک هم اگر ماشین نداشته باشی واقعا هیچ کاری نمیشه کرد. ماشین اولین چیزیه که من بهتون پیشنهاد میکنم توی امریکا بگیرید بعد از گرفتن خونه و باز کردن حساب بانکی. سومین چیزی که پیشنهاد میکنم ماشینه. یه ماشین حتما واسه خودتون بگیرید، چون همه جای امریکا باید با ماشین باشید. استثنا داره، مثل نیویورک، مثل شیکاگو، مثل سان فرانسیسکو که متروهای خوبی دارن، اتوبوسای خوبی دارن، ولی بقیه کشور باید ماشین داشته باشید. بیا شهرهای کوچیک امریکا رو که مثل این شهره از بالا با همدیگه ببینید که 90% امریکا چه شکلیه. استثناءایی حتما وجود داره ولی اکثرا این شکلی هستش و ببینید که فاصلات چقدر از هم دیگه جدا جداست و بدون ماشین واقعا هیچ کاری نمیشه کرد. اوکی، من این دیالوگ رو میخوام ببرم به بالاترین جایی که قانونی میتونم پرواز کنم که از بالا بهتون نشون میدم که شهرها چه شکلیه. ببینید که فروشگاه‌ها کجاست، مواد غذایی کجاست، بیمارستان کجاست، پلیسش کجاست، تا بتونید متوجه بشید که فاصلات چقدر از هم دیگه زیاده. اوکی، این بالاترین جاییه که من میتونم با درون برم. اینجا من ایستادم، اینجا فروشگاهاشه، اون ته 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 بزرگترین فروشگاهیه که اگه مواد غذایی بخواید بخرید باید برید اونجا. این قطار شهریه که معمولا میاد، اینم اداره پلیسشه. تقریبا 90% امریکا این شکلیه. Hey buddy! Hey! Oh, it's open. Hello! Hey boy! Hey good boy! Hi! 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 It smells very good here. It smells good. How you doing? I have a question. Sorry, I have a question for you. Is it possible to live here in the US without having a car, without having a vehicle? Is it possible? I doubt seriously that one could do it. Perfect. That's all I wanted to know. It smells very good. What are you cooking? Just some stuff for like tacos. Okay. Ah, I see. Okay. Come, let's go. Come. Good boy. Yeah, it's quiet. It's quiet. It's quiet. It's cheap. It's cheap. Yeah. Yeah. Very. I mean, comparing to Brooklyn and Manhattan. You see the gas prices out I here know. compared to New York. Correct. Do you? Okay, sounds good. Yes. It's It was lovely talking to you, Bobby. You too. Take Appreciate it. now. You too. Bye bye. Okay, bye now. Bye. I'll let you out. Thank you, sir. You're welcome. بخش زیادی از
فروشگاه توی امریکا شبیه اینه. اینجا والمارت سوپر بهش میگن که واقعا هر چیزی که نیاز داشته باشی میتونی پیدا کنی، از لباس گرفته تا مواد غذایی تا وسایل ورزشی تا لپتاپ، هر چیزی که بخوای میتونی پیدا کنی. والمارت هم دست یه خانواده هست که پولدارترین خانواده دنیا هستند. اینجا زیر نظر اوناست. خلاصه منم اسم امریکا رو گذاشتم کشور شکر و دستمزد. هر چیزی که میخوری تو شکر داره کلی و هر کاری هم که بکنی باید واسش پول بدی. بعضی وقتا اینجا واسه این نفس کشیدن هم باید پول بدی. باور کنید یا نه. کشور خوبیه، هنوز کشور خوبیه. چیز با مزه دیگه. آب $2.38. آب هندونه $2.18. آبی که مایع حیاته خیلی گرونتره نسبت به شکری که مضر واسه بدن. اینجا البته انبارش نیست، اینجا فروشگاه اصلیه. این شکلیه. و نکته آخر این که اگر توی امریکا دنبال تم میگردید واسه میوه پیدا نمی کنید، دنبالش نگردید. میوه اینجا تم ندارن متاسفانه. Nobody picks it up. You left it here? No, in a car. It was the right via. Like a via. گوشیمو توی ماشین جا گذاشتم. آدمش آدم خوبیه، فقط باید پیداش کنم. امیدوارم که مسافر کسی به هم نداره گوشیمو. همه زندگی منم توی این گوشیه. چیز احمقانه‌ایه واقعا. همه چیز توی این گوشی هست. Pender now. National Pender. So if we're lucky with the traffic light, we can cut him off at That's the him. traffic That's light. right there. Oh shoot! Now he's on World. Oh, so he was further down. Oh man, this guy is fast. He passed Goldsboro now. I think we're gonna catch him. Oh my god, this is gonna be the best YouTube video. Seriously. So if you make a left here. Oh, that's him. That's him. That's him. We got him. Go. Wait. Hey Bobby. Hey! I left my phone here, man. I've been calling it for like half an hour. Oh my god. This should be somewhere here. People in here. I don't Can you call my phone? ring it. Oh, there you go. See it? It's here somewhere. Where is it? Oh, look at it. It's right there. Oh my God. Oh my god. Is it okay? It's perfect. Okay. Thanks, man. You Really appreciate it. You welcome. How you find me? So my phone has like a tracker, so I can track it, and you were just moving around, man. You go fast. Good. Thanks, man. Jerome. Oh my God. That's awesome. You are awesome. That was fantastic. So happy, sir. This is not good. You know, we have everything in these phones now. Yeah. Have you had this much of adventure in your life? As one of the best photographers in the world. That was my first, What? how do you call it, search and run? Or? Was it really? چه روزی بود. گوشیم لعنتی پولش به کنار، گوشی گرونی هست ولی این همه اطلاعات، همه ایمیل ها، همه چیز این توه. اینم یه نشونه دیگه از این که ماشین داشتن توی امریکا چه خوبه. اگه ماشین نبود واقعا هیچ کدوم از این کارها نمیشه انجام داد. جرام خیلی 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 ممنونم ازت و اون آقای بابی که راننده بود. نفسم دیگه در نمیاد.
اوکی، بریم قسمت بعدی. یکی از خوبی‌های زندگی کردن تو شهرهای کوچیکم همینه. اگر این اتفاق توی نیویورک افتاده بود، احتمالاً من باید گوشیم خداحافظی می‌کردم و هیچ وقت هم ممکن بود پیداش نکنم. خوبی دیگه که شهرهای کوچیکی هم دارن تو امریکا، هر چقدر شما که از مرکز یا شهرهای بزرگ جدا بشید، خب کرایه خونه‌ها کمتر میشه، هزینه‌ها کمتر میشه. اگر علاقه به زندگی کردن تو شهرهای کوچیک دارید، امریکا واسه خانواده یکی از بهترین جاهای دنیاست به نظر من، مخصوصا بعد از این قضیه کووید که دیگه همه جا میتونید آنلاین کار کنید و یک جای دیگه زندگی کنید. و اینکه اگه پذیرش دانشگاه گرفتید یا کاری پیدا کردید، حتما بپرسید که دقیقاً شهری که میخواد توش کار کنید یا درس بخونید کجاست. خیلی‌ها مثلا میگن نیویورک یا سان فرانسیسکو، ولی وقتی که میرسید اونجا میبینید که 50 مایل 70 مایل از شهر اصلی فاصله دارید و به خاطر زیاد بودن فاصله ها رفت و آمد شما رو به شهرها سخت میکنه. این صدا هم همه جای امریکا میشنوید. صدای آمبولانس و آتش نشانی پلیس همیشه همه جای امریکا هست. چه تو شهر کوچیک زندگی کنید چه تو شهر بزرگ. اگر دانشجو هستید، اگر توریستی اومدید اینجا و میخواید بمونید، قصد اینو دارید که بمونید، همون یکی دو هفته اول کارهاتون رو شروع کنید به انجام دادن، چون وقت خیلی خیلی سریع میگذره و اون آخر که نزدیک شدن به کارهای اقامتتون هستش یا کارهای سیتیزنشیپتون هستش، همون یکی دو روز ممکنه رئیس جمهوری عوض بشه، اتفاقی بیفته که کارهاتون رو بخواد عقب بندازه. من اینکه باور کنید یا نه، ساعت 20 دقیقه به 8 شب اینجا یه شهر خیلی خیلی کوچیکه و این مرکز شهرشه. اینجایی که من واسه مرکز شهره. تو شهرهای کوچیک امریکا خیلی خیلی زود همه جا رو میبندن. باورتون بشه یا نه، بعد از 8-9 شب احتمالاً دیگه رستورانی جایی پیدا نکنید. یکی دو تا مغازه بزرگ هست واسه اینکه بتونید خرید روزانه بکنید، ولی بقیه شهر تقریبا این شکلیه. اینقدر کوچیک که من وسط خیابون میتونم این کارو بکنم. و از اون خنده‌دارتر اینکه این چراغ اتوماتیکه. اگه اینجا چیزی نباشه، حرکتی اتفاق نیفته، ماشینی نیاد، این نور خاموش میشه تا چند دقیقه دیگه. شهرهای کوچیک امریکا واسه من واقعا خسته کنندن. این آقای رستوران پنجشنبه، جمعه و شنبه ها فقط بازه، ساعت 10 تا 3:45 دقیقه ظهر، 10 صبح تا 4:45 دقیقه، 10 ظهر تا 2 تا 12:30 دقیقه. کلاً 3 ساعت 4 ساعت در روز بیشتر کار نمیکنه، اونم 3 روز در هفته. و یه موضوع دیگه هم که باید در نظر داشته باشید اینه که فقط حدود 40 تا شهر توی امریکا هستش که جمعیتی بیشتر از 400,000 تا دارن با آمارگیری که انجام شده سال پیش. و بقیه شهرهای امریکا از خود شهر قزوین که من توش به دنیا اومدم تعداد جمعیتش کمتره. خلاصه اگه میخواید بیاد امریکا، خودتون رو واسه یک جای آروم و بدون جمعیت توی شهرهای کوچیکش آماده کنید، غیر از اون 40 تا شهر مهم اصلی که جمعیتی بیشتر از 500,000 دارن. How you doing? مگه میشه آخه همچین چیزی؟ ساعت 10 دقیقه به 8 شب، اونم آخر هفته، اینقدر خلوت؟ هیچ کسی نیست؟ چرا؟ اوکی. همه امریکا این شکلی نیست البته، واقعا همه این دیگه خیلی خیلی کوچولوه.